سلام علیکم. و علیکم سلام. چه دکران سوزه خوبه. رحمت برای لایک. میشه شما ساز خدا را شکر رحمت ساز مارم خوب. و علیکم سلام چه ابراهیم. اینجا شما خوردم افطار و شدم اینجا اما جا را یعنی مکد رحمت برای لایک. یا بسم الله. سلام و علیکم سلام خوش آمدید. من سلام لایک باش. رحمت برای لایک. ولی میگی تو خانه داری سازن خوبه انشالله. خدا را شکر ساز رحمت شما سازن خوبه. ما ساز گشتیم همینجا ده. سلام به همه. و علیکم سلام. خانه داری برای ویچی ششم لایک. رحمت برای لایک. شو میشمارم بخیر باشه. میشه رحمت بشکن سلامت باشه. برو گناه شوید نمیشه. کنی پیشکچه خواه بو در پیشم نیست او صدای خواه. سلام علیکم با همه دوستان. اپا جان سازن خوبین همه کسا انشالله ساز خدا را شکر همه شما سازن صدای زرشون در جان سازن شما سلامتون خوبه. هفتم لایک اپا جان رحمت برای لایک. سازن خوبین اپا جان ساز رحمت شما سازن رمضان سلامتون خوبه. سلام علیکم و علیکم سلام. فیردوس تل خوبه در پیش نسوس در خوبه. ابراهیم آبو نشدم. ساعتتون قریب آمد نه اولی که جو قریب اولی یک دنیای برای ساعت اولی 9000 شدم. رحمت شکر خدا ناز گشتیم بعد به شما بجم خانگی هم اساس خدا را شکر رحمت هم اساس هم تا اینجا خدا من هم اخصاص باشین صدای زرش. رحمت برای لایک و علیکم سلام. یسر بک ناستی آبو نشدم بشم نپشک تاجیکستان ایره پشک تاجیکستان بردن در کار. ایره تاجیکستان چه خالی میبری میمون ایره تاجیکستان بردن ما کنیم با داکومنت کنیم برای تاجیکستان بردن جدی نپجن. سلام علیکم. سلام دهم لایک. خوش آمدین علای عرض رحمت برای لایک. مایلا میمونم بعد افیر صبح صبح 11 لایک. سلام علیکم و علیکم سلام خوش آمدین رحمت برای لایک.
نمون دیدن پجان. نه یا ندیدم به فکرم. میدونم میبینم باید یه فیر 12 لایک. زحمت برای لایک. زحمت زنده باشه نپجان، سلامت باشه. یا بسم الله. بخه جان خوش آمدین دادر جان. بخه جان رای میجونم باشه. کلوچ غازی. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و علیکم سلام. خوش باشین جونم. سلامت باشین. اینم کلوچ اخی وقت با دودن نمیتونم نازینم بیا کس کلوچ گفتم را کلوچ میگم نشدینه دادم تام کلوچ باشین. چی پرسم تو نایلش پرسه طرفش تله خواه وای ها خواه خوش آمدین. چوی سیریوز هستی چه خیلی سیریوز نیم سیریوز هستی شما نه سیزم لایک. خوش باشین. نه خیلی کم کم خندید من میترسم سیریوز نگاه میزنید میخندم که بالا نمیخندم خیلی باشه سیدک نمیخنده. Koşka خواه باز به پیش برم بسیاری باید پرسیدشه در پیش نیست در پرسته این اکاز پیش بومیم این کوشka شک این دیگه کار نداره خواب میره فقط همه میدونم متوکل شما سیریز نیستی نمیدارم ادمینش مادر کوشka را بسیار یاد کردن ها همون را میگم. سلام سواز خدا را شکر رحمت خوش آمدین در جان. های فقط خواب میره آخه خواه کی رنگی ما سلام عمر
این خواه اینمی فقط حالش خواه را بیه یا میخیزه ای سوسی قمه گرده با خواه میره. السلام علیکم. و علیکم سلام، خوش اومدین. ساز خوب، خدا را شکر. همه چی مستزن خوبه. ساز لبای سلام علیکم مرد حمد. و علیکم سلام، خوش اومدین. چود لایک رحمت برای لایک جسور بگم من نبودش ناشم شد هبده هم لایک پشک رحمت برای لایک هشته هم لایک رحمت همیشه التماس ادمین باقی سریوز نداره افیر نشنین دیگه کی نمیام آی که جه سریوز نشیدم خیلی علیکم سلام اگه بخیر سیلکمونه ضرر نداره اک نمیدونم ضرر داره نداره که مردم مونده سیاه شما رمونه و خیلی که کانال تو نه من خودم راستی و قناه فهم کانالی فروشی نرخش 15,000 سازی خوبی پش ساز خدا را شکر همه شما سازی خوبی بخیر سازی خوبی کیف پیشک پروا نداره آی پروا نداره رنگ مای دقیقه می ساعت یوتیوب پی جمع کنیم بکنیم کیف گده دنیا چی کپه فروشی سیلکات نمونیم بالا رود و دلیت کردن ای پایان موندن گیرین این سیلکای کانال تو نمونه میگه و بالا رفتگیشو اوت کنیم شکر ساز گشتیم افیراده برای آنگی اپمده ساعت ساز همین روز بعد افیر سحری افیر کده بمکو افیر کشتم بعد افیر 37 ساعت دوده نکیم سحری 9 ساعت دوده بود من 9 ساعت نمیدونم نه چی بود بعد افیر بونیگو کدم 37 ساعت دوده فشک فشک چما خواه چشمش رو نمیکنه داشه میقفش ادمینی کانال بجایتون کدومه
abone شوید میشم. دیگه نمیده abone شرکت نمیده abone شدگی نیستی شما دا میشه اینم شدم abone. این همین کانال بجایتونه که با خرجم و فکرم شما کانال شما های ابراهیم جان شما دست. السلام علیکم و علیکم سلام خوش اومده علی شیر. سلام علیکم و علیکم سلام یوسف کجا خوش اومده. پیشک اینجا خوبه. خوب کانالی بجوی مست قریب زور بیستیم لایک رحمت برای لایک اکا جان الشیر سازم خدا رو شکر رحمت گشتیم موجوده. آه پیش دیگه نمیکنه داشتی خواه نمیخیزم خواه که عجوش نمیجمه من در کجا هاسی کلوش میتیم تان اینه اسماعیل هازی گپری ازبکی گپ زدن نمیتونم من میفهمم گپ زدن نمیتونم. کی گفت کلوش دادن تان تو با ایره سلام علیکم اما قصصتون خوبه دوستانی عزیز ساز خدا رو شکر رحمت. ما ازبک نیستم من تاجیکم کی گفت من ازبکم تو ازبک چه ازبکی نمیدونی میگم سلام علیکم سوزن نازن مبارکی افیر خواهر جان رحمت افیر منم یک سه روز چی توشته افیر یوتیوب خودش این پاپوگای چقدر بود پاپوگای قبنه خون نیسته ایش بدوره 24 لایک گیرین خواهر جان رحمت برای لایک پیشکتون نه فقط خوب میکنه
روحي نية كيف familja سفر proste z tą siódemką. Tą gab نمیزنه گپ نمیزنه. چی شده؟ Hoca, zoparkę chociaż. To بود. خیلی پیشک خوب های نمیخیزه جوشم جوشتش شیشته ایست اومد من پیشک ایمو گاب میزنه ای گاب نمیزنه ایمو باشه سوز خودش بود احمد خوش اومده hayat vah bachcha hai ona سلام علیکم سلام علیکم و همه و علیکم سلام خوش آمدین در جان رحمت برای شب بخیر دوستان شب شما هم بخیر باشه ندارم رحمت آباد باشید
Dobré noci. Ramay salom javob beding. Ramay salom javob beding. کدام سوالاتونو؟ دوگانه من همینجا همینجا داشتم. همینجا یک کس گفت که آب نشدم تو. سلام و علیکم سلام، خوش آمدین سپر ماما. قرار چیه؟ از راه گذشته است. سوال میدیم ماشین زد خر میگم من آدم باید گذاشتم بعد یک حیوان تیز اومد منو زد. تو بگو. رحمت برای لایک سپر ماما. آبونه شدم رحمت برای آبونه شدنتون. شما دم کلوش بیتیم. خوش باشین خواهر جان، سلامت باشین. اپم خندیدنه پس خندیدیم رفته. من دیگه شما گفتگی ده اینه کلوشتون دادم. نه از طرف ای هم طرفه. به فکر من پنجکی نمیدونم سنو کدام طرفم بجان من هست کجا میدونم. به فکر من این طرف پنجکی نه خجانده هم سنو. برم شدم سنو لایک رحمت برای لایک. شهری اینجا برای کنیت چق کنه. نه اینجا دن کنه استیسیان. کجا بخ اونیز چیزی درس داده جان؟ چند تا دیگه درس بود؟ چه؟ ماتیماتیک شروع کن ماتیماتیک. کدام شهر؟
سیم لایک است. خیلی دوستان و علیکم سلام و رحمت برای لایک نپوشتم. لایک ماندم بدونید رحمت برای لایک. میدونم شما لایک میمونه. دوست تو سلام علیکم. یکم لایک و علیکم سلام. یک لحظه خوش اومده. نزدیک بودیم. یک کلوش دید. کلوش دادم تانکو. دوگانت فیلم در в Москве. شما از خوجند کیره میگه شما خوجند راسته دست بنا به فکر ما همسونه. سلام به همه و علیکم سلام. ایسفرن اپا جان بکشم مارم خبر گیرنمی خواهره که کانالشتا ابونا شوین کدومید که ابونا شدگینستی هم دیگری ده نمیجا آدمایی که سیلکای کانال شما موندیسین ابونا شوین کامنتاری همونشون و ایورا میشن حتما دستگیری کنین. سلام و علیکم سلام. закрепить کردنم نمیتونم و بعد همینجا بسیار آدم گفتن که در خیلی افیر خود یوتیوبایی закрепить کردن نمیشه. من که نمیتونم نمیفهمش چی میکنن. چی تایی بود که بود روز دختر من گفتم که کتاب الفبا خوندگی میگه نه الفبا من خوندگی نیست. چی خوندگی میگه که از بوکا خوندگی کی شود من هم میشوم. اسفره لایک موندگیش لایک افیره باید نمیجا کی بود یا کسی که نم اومد و فکرم هردش لایک نمونده ویدیو چی زنگ زنیم با تلفن دیجا افیره افتیده آخیره دیدم رحمت برای زنگ اومد برای من 20 لایک شما گپ زدن که دوزی ما با چما زنگ زنم با تلفن با مدرون
еще? Ладно, тогда пока. Пока-пока, моя красавица. Пока. علیکم سری چورم لایک رحمت برای لایک سبشیراتون هم مشبوره خیلی پایان خوندن میگیرم خطی و چم گب زدم دستگیری تا آخیره سی و چورم لایک رحمت برای لایک شکران رفتی هم دیدم اومدی بابر اومدی چی ها؟ کلوش ندادم ده راسته ای دست من سلام و علیکم سلام سوزن سوز خدا رو شکر احمد شما سوزن خوبه سلام و علیکم سلام مادری تاجیک خوش آمده سوزن خوبه کودکا سوزن مبارک شوه افیر رحمت افیر من یک دو سه روز شید هویشیده در تاجیک قاضی کلوشتان میتیمینه رحمت شما چی خیلی ساز خدا را شکر گشتیم همجوره ساعت یوتیوب جمع کده میشه برم مارم ساز شکر خدا من ساز بشه هم وقت ساعتون نتیشه نه 9000 شید ساعتم همین روز 1000 شده مبارک شد رحمت نه و کمی ای پلیلیست مونی و باید تلفن بعدات اومده 9000 شید خیلی استاستا که جمع کنیم خدا رو شکرم قشدم 1000 شید با حافظ بودین آه یا چه ما فیزیکا دیسه اینجا با خدا در جمع براسته ای دست نابونش اطلاع شکران اومد رفتم اینجا یک در تلفن قطعی چون گازیسم یاد دیدم اومده که کلوچ داشت نداشت نمیدونم برفت مونی زریانی کنم اشای سپیر جا در زمین در تکیه من همش اوتی که داو جا منجا درش کفته میگرم ای خنده تو چی سریوس نخندی دستی توبه علیکم سلام راسته برادر جانم من نه آبون نشه میشم دون آم جمع دیگری تنها آبون نشه تمام کردی درس تا جان مالدس همه درس تا کردی نه تمام درس تا کرده باشید دام بیگیک گویه من سلام
بهروز دادر جان خوش آمده. کجا شده؟ بنا شده گیم تون اومدین در جهش گویه آخه نه شما با فکر می‌کنید بر وقت رو اومده نمیدونم نه دیدم گپتون خونده استم بیرنگ کجا رفت کو دستم نشد ادمینم بچه گپایم پس خوندستی ای همه را پس خوندستم که این زکریپیت کن که مادر توجیک زکریپیت کده نمیتونم این همی افیر خود یوتیوب میشه که میگن زکریپیت نمیشه اینجا چند کس گفتن چند بار افیر کردم هم خیلی گفته زیان زکریپیت که بعد یک دو کسش گفت که نمیشه و زکریپیت کده نمیتونم به خدا اگه زکریپیتون میکنم بیایی نه بیایی حاضی نه همی کلوش دادن شاید گرفتم افیره مادر توجیک بنا شاید میشم مردم خندم خیلی مردم قدمش به خونده است خیلی ما برای خودم خونده است دفتن دستگیری کنین بازاری کارون شدکوها مایل میمونم تا نقصه بستم من هم ویدیو شما را ماندگی نیستم یکم بار صاحب شدم همچه کدام گفت صاحب شدم من همه را موندم هنه نگفتم میمونم تا صاحب شدم چی بنه دستگیری کنه لایک سری یه بیچاره گیریه کدیسه چی میگه اگه کس انگلیسی گپ زده میتونه خودش گپ زنه که من توجیکی را یه لیلی میخونم ویدیو کلیپ شدم بدی خودت راسته دست بنا کجا شده نپا و یا رفتم با فکرم چی کسی مده بنا شوه تشکیلی میکنم نپاری آدم آبونا شه فاطمه تیوی شناخته مرا
نه یک لحظه که شما بلی در دوستم میشم شما ده فاطمه بابا نادریجه نادریجه سرویس نیست ریکول من شما نه که شدگی دست کنه کجا شده تماشا نمیکنی کی را میگی ویدیو مرا تماشا مرا میگی ما همین کدا میبینیم ویدیو موندگی های سر میدرم تماشا میکنم لایک کامنتر میمونم انا بگی دیگه مالیکی دیلاک روی کد کجا شدی همین جدم ادمین اپا زنده باشین بسیار خندیدین من برام میگم اکو کی جا میره کار داره خیلی با بیاین خوش آمدین دو در جان بخیر جان برازه دست من یک سوال کنین التماس فاطمه تیوی کنش یک بخوان آخی افیر بیزیب شو من سرود خونده نمیتونم برازه دست من نه بجم کار دارم که بسیار ریکال گفتم با نمیکنم یک چی پرسین خفش شده نه چی خفه میشه من خیلی اون خفه شوک نیستم که هر گپ میل چی ده خفه شم یکم گپ چی نگفته که من خفه شم فاطمه فاطمه گفته اوه چشمش ریخته سه چی میگفته باشه خیلی مگونه شدم آخران ویدیوی من دیدین مرا میگی یک لحظه
فاطمه فامیل چیه؟ پروستای دست دوباره شد. من نفهمیدم هیچ خیلی انالیتیکای خیلی چیز رو من نمیفهمم. اجازه من خیلی چیز رو نمیدونم راستی انالیتیک بلند دیگه ساز شکران خوش اومدی هم جدیدم ده دیگه رفتی شکران گفته ششنو نیست شکران رفته رحمت انالیتیک چی بود اسم من نمیدونم نفهمیدم چیه میگن اگه چی میدونم انالیتیک همین قچیدش رو باید از گل یاد گرفتم چشم لایک ایشه فرشته رحمت برای لایک خوش اومده اومدم نبودی چما وقتی چند که آزادی سبودم با تلفن دخترم بعد بود رو اومدم که دیدم تمیجه در اومدن تا دیگه قبر سیستم نبودین فقط کانال شما را میگیرم اجازت چیه ندیدم اخیران ویدیوتون اکو بینم چی خیلی تماشا کنم با مایلش با یکم ویدیو دا میگم تو میمونی میکنی انالیتیکای چیه مایلش اخیران ویدیوتون رو تماشا کنم بفهم شروع کو چی گپ پیدا وجه بعد افیری دیگه دا میگم تو که من سفران گمشو سازنم فاطمه بچه بخواه کتی فاطمه کوفی خودیتون نبره ادمین که نه میبینم حتما هیچی معنی داره نمیدونم کدوم جا ویدیو آخرانشو تماشا کنیم یخشره فاطمه ویدیو ما کتی باش ما کتی باش دور ماما توجیکی نمیدونم فاطمه بچه تاجیکی نمیفهمیده فاطمه خونه شده ماما سازه خوبه در رک
همیشه چیکار کردش که تاجیکی همه یاد گیری گاف زدن. انگلیسی. دیدم درمان شد و تدیل نخونه. آخه من برای خودم خونده استم و تدیل شما برای خودم بخونه. بلدم سوسکه میگم بخی چیزی گفتی من میبری سوستا چی گیره کم زنی در فاطمه سنه و فاطمه می سنه سیوانگه ناز رحمت داده جان امی یوتیوبر گشته доброе тебе по-русски знаете да знаю по-русски فاطمه رفت تک این فاطمه گفته چی دمیسیده رفت فاطمه بیچاره یک لحظه مونید آنها گفت سر شد سینه همراه میگم یاد انا مانا نکده جس حرکت کو سینس من گفته سلام فاطمه و علیکم سلام برای کجا شد سلام علیکم سلام ماما خوش اومده شکران 26 minut گذشت شما نویسته که 27 لایک رحمت برای لایک 37 لایک آخه уже 2 месяца я не на вашу эфир, но никогда не слышу, что вы разговариваете по-русскому или по-узбекскому. Иже шавак рафтесте. Ой, иже шавак рафтесте. Узбекский я понимаю, но просто я не могу разговаривать по-узбекски. Здесь все таджики, поэтому я таджикский разговариваю. И апай Фатимарам. Кани чӣ нависиҷада боли? Сурати ранги чӣ гуфтеста? Майли смс 26 хонад нест. Апай Фатимарам мегӯяд ай дило боша ҳамроҳ мегӯм ҳама омада Фотимаро кофтестиян гум кардам Фотимаро чӣ бало гиҷо шид Фотима пардо я инеям чеченский Фотима мен чӣ мегам чеченский Фотима дугона тв эфир делает мишка ваша
میشکسی دیدم. فاطیما تیوی 40 لایک. رحمت برای لایک. این فاطیما جان آمد خواهرکم. فاطیما گفته همه جا مردم یک چشیدک. فاطیما گفته گشتیم. سلام و علیکم سلام. این آقای کلشتون دادم. انگلیسی خوندن نمیتون پرسنمتون. آیا انگلیسی؟ سلام دخترها سازین خوبه. خوش آمدین اپا جان. اولوی ساز خدا را شکر رحمت. سبینه آبونه شوید. سبینه جان آبونه بشم. دوگانه جان 41 لایک. رحمت برای لایکتون اپا جان. فاطیما این فاطیما گفته اگریه را هیچ چی نمیجده. بونه شوین یک لحظه بونه شوین بونه شدم تون. اسما سیلکمونه. یوتیوب اکای دوستlar kanalımızga abone bo'lin. Ina abone شوین کانال اینمی نامش نویسه انگلیسی نمیتونم میگه abone شوین دوستlar دیسه. شهری شده. یک لحظه شدم با لایکش. تنجیه چی؟ گیریه میکنی. نمیدونم گیریه کده گشتم. ایجا چی گپه؟ ایجا این همیجا همه مردم گپ زدستیم بینی خچون abone شوک. Ладно, удачи вам, друзья, по таджикским плохо понимаю. مهارت سلکمونه. قطعا به چرا گپ نزده ازبکی اگه تد میدونسته زیخش میگه میرم که تاجیکی را نمیدونم. مهارت abone شدم. اولوی شدم رحمت. مهارت abone شدم شمارم شوید. اما اسمها سلکمونه. دخترها دارن یک لایک کامنت مانید به شکل رحمت. شوخی کردم اپا جان که جانم پرست شوخی کردم با دل نگیرین التماس. شوخی کرده بیچاره میگه با دل نگیرین التماس. فاطیما آبونه شدم من شدوز فاطیما آبونه شدم. اپای همشهری شوین میشوم. اوه من دوستیه چه خب نکه نمیدونم همه خب کردن فقط سلکه ولی مندسیه نشوین. پروستایی دست نشدم.
سیلکاتون پرده میشه پای اولوی من دشوید ادمین پیک انکدوت هسته صافی در نه کی چه میدونم من انکدوت خیلی رو نمیدونم همه سیلکا پرده من دورم نمیدونم برای همه پرسیدم من یکون انکدوت نمیدونم شدم براسته سیلی کانال مامان فاطمه مرا شناختی مامان شونه سعی دست مامان شده مردم چوار فقط سیلکا پرده این بلان خونه نپاچونی ادمین چی ده بلان خونه من کدوم گفت پیشوه بلان میخونم فهمه یک لحظه از ما سیلکا پرده نام بولورا بلان خونه کی جده وی رفت که این بیچو شیریا دیار سیمیرسی اومدن شکران تجه ویدیو آخران تو ندیدم تا آخر شه یا نه شکران رفت با فکرم شدم بخی جنابونه شفین میشه جشته کشتاری اینجا یکم دست بچه ما همه خیلی نگه فکر نکنه همه را چیکار داشتم خونده استم اگه بوریه برگی یکم کسی بیزن نمیکنه یک لحظه شدم شبین بخی جان گفته استم اگه جواب میتین یا نه گرانجی شدم
короче кимчино доношидам мегӯям. Як лаҳза комент кардам ку брат. Инай пешам баромадам шудам намедонам кадоме ҳамаи комент кардам. Обуна шавед ждо. Кайбақаҷон обуна шавед мешавад. Оилави дар Россия обуна шудам 27 лайка мондам. Маҳкам. Фотима ТВ чува мара намеги. Нашудагиё шавем. Фотима ахбар шудам. Барои чӣ ответ наметен ака? Боря обуна шавед. Ина боря обуна шавен гуфти сайтон. Обуна шавен ака. Биям админка собмо монем шумо мамонам соби шумо мемонем бимонем моне охе шудам як лаҳза силка моне бахаҷон. Фотима раҳмат Пистова памоне эфиртона майла моне охе майла бимоне буфоратон бимоне шохе. Бахаҷон ака видео охирани мара соб моне ба ҳарам як соб моне ака. Ина ҳози админа каналша бахаҷон обуна шудам. Мигранти 24 шудам бо 29 лайкаш. Раҳмат Фотима. Соб мемонам толка музико бошад илтимос ҳаматон мемонам. Чӣ ба видеои музикадор мумкин неста мондан? Шумо ба фикрам майндсетатон гирон шудагиам? Шумо ҳам шавед. Чун ман ҳамара мемонам музикои бе музикаи. Манам монетам шаҳр. Эфира моне музика надора. Манам моне эфира музика надора. Чун ман музика дороша ҳамаша мемонам намедонам. Аламиш. Не апаҷон барои он ки фаҳмо каналом амри маъруфа мега барем. Ман музикаи эфира дар назар надорам. Айма амри маъруф аст. Байдугона як хизмат мемоҳам.
مایلم میمونم بجون دیلچی با نمیمونم صبحش همینجا کدو میگفت میمونم و بعد یه فیر وای میکنم صبحش سا میمونم تون در تک یگان ویدیو کامنتری کنه که مستر زد رو ماده وای کنم بمونم تون فقط نویه دوشتی برادر دوشتیش کچوده طرفای خوجانده یا مامونش نمیشه اما داره انگلیسی قیدیم نامشانه توجیکی بس خونده است من انگلیسی روسی نمیدونم لیکن کانال خود من انگلیسی نویسه که اینو میمونم سیلکه ویدیو نمیگوام دتا یگان ویدیوم یا یگان تاشت یگان کامنتر نویسید روی هم کامنتر میوم شما رو بعد وای میکنم صبح میمونم تون ادمین چیزیم لایک سلام و علیکم سلام خوش آمدین 82 زنه لایک وای میتونم تون کلشان میتیم سلام علیکم اکا سلام با همه تون و علیکم سلام مصطفی و بنا شوین میشم اینا کانال کجی سلام مصطفی این سیلکا دارین کمید موزیک بوشایش نشناختم و بجای ادمین یک باری دیگه خوندید بعد من برم خندید من برم این همون کانال ختونه بخجا شمایه یه بار دیگه خندیدی با شناختم تو شناخته نکن کیه شما الله یارم گارم باش من میروم هیچ خفه نمیشه و خیلی خوش آمدین دادر جان با بیاین بله اپا جان بچه اینو کانال دارین اشمورم علم عشق خوب نشد این کانال همون کی بوده بخجون علم عشق خوب نشد خوب نشدم برادر خوب نشدم میشم جشتم مصطفی سیلکمونین کانالی کتی آبونا نیستم شما نه سلام دوگونه شناختیم نشناختم و علیکم سلام خوش اومدین فرزانه عبدالله نشناختم تون عشقی شما کانال دارین یا پادپیس چیکین بعدم آبونه شوین اپای فرزانه آبونه شوین فرزانه آبونه شوین اپا آبونه شدم فاطمه فرزانه شما را نشناختم منی که خردوش فرزانه عبدالله بابگه خردوش چی بوش را نشناختم پای فرزانه شوین منم مندم آبونه
محمد مصطفی سیلکمانه نبونش میشناسی احساس فکر کنی فرزانه پروسته ای دستوب نه کانالتون هموین یا ماما تجیک ماما چی بود یا تا دیگه همون ماما تجی بود و ماما توجی مادر توجیک تویست مادر توجی یا هموین نمیدونم نمیدی تا کدومی دستی شدم نه یک لحظه قطعی امید فرزانه کدومی دستین نمیدونم اوکی نگه چقدر خندیدیستونی خکالیستی مستوی کمونه نکه ابونه میشه ساز فکر کنین آخه نمیدونم ده تا فرزانه رو میدونم دیگه نمیشناسم هیچ کره فرزانه کی باشه عبدالله کیموه مهرانه باشه فرزانه نامشه نویستگیه من نمیدونم نشناختم راستی حکیموه ساز فکر کنین دیگه که مصطفی شدم ابونه یک آدم ای گپم شناخته بود یک آدم ای گپم شناخته بود آخه نمیدونم کی باشه شما کین من نشناختم تو فرزانه در ابونه شو میدوم میشه انشالله یه فیلم میکنم مصطفی بیایی نمید خب میلش منیست جان وکی شون روشه اوصفه نیزی برم فرزانه نشناختم تو نکو بگیم کین شما ای گپ زانه ابونه شوین مدم فرزانه عبدالرحمن وکی پوشه ای نمیدونم شما یکم بار دیگه دای فیلم درآمد ابدن یا که یکم بار درآمد است فرزانه یک لحظه شدم تون لحظه شدم سیلکمانه فرزانه یک سوال بچن بد بیست چیگه افیر میشه صد بد بیست چی قدی سلام علیکم علیکم چی خیلی نباشه دخترها شبای خوش نشناختیم آخه کیه شما کانال دارین یا نه خیلی گفته رفته است یک شب درست فکر میکنی فرزانه کی باشه شناختن پنجگین خونه بعد صحبت میده ای فیرو ساعت میتیه میگه فاطمه و ای فیرو میتیه کیه شناخت هیچ کار نشناخت نمیجا یک از گفته است که مرا نامش فرزانه میگه مرا شناختی نشناختم شکیه خیلی گفت رفت فاطمه دیوی پنجه اونه را بنشوید هر کی شناخت نشناختم شما را من نمیدونم نمیجا که یکم کس میشناسن من نشناختم در راستی
اینجا هم موشه شناختی تگذشته کن. کرده های ملی. فهما کرده های ملی. ایرم کانالتون ایان دوزندگی ای کانالتون هم فکرم. کرده های ملی کانالی نوی من دای کانالتون هم دوزندگی این کرده های دختگی میمونی فقط با فکرم دای کانالتون ما اوپنا هستم نمیدونم نه باشون به دیفیر ابونتون میشه فاطمه پجان من ابون شما نه روزی من یک شعر می نویسم چطکه بلان خون برای بدبیسچیکو تو واه اگه دور بدروز ننویسه که باید کشکی خونده بودم بجانی هنر را ابونه شوین می شوم جشته سلام علیکم همه کسا سازین خوبین و علیکم سلام ساز خدا رو شکر همه چما سازین کانال ما فقط کرده نشان میدیم کانالی کرده های ملی فهمو دیده که من کانال تونم برای که دو کرده چوی دیدست که چند بار دیدم پارا که دخترنا ادمین یک چی پرسم خفه نشوین نه خفه نمیشم پرسین اون با نشوین کلوچ تین ها زینه کلوچ مکتب خوندگی یا نیت میگه نه خوندگی نیست مکتب رحمت به شما همون شریف رمضان مبارک باشد مبارک باشد ای خوندنم نمیفهمه که مکتب خوندگی نیستم رحمت به شریف رمضان مبارک به شما فاطمه سیرکتونه زایفیر پرده رفته یکم شما شوینده چیزا کنم به من میشه بجان هنر سیلگمونه بچه به فاطمه شدم هنر سیلگمونه زنده باشه السلام علیکم سازین خوبین همه کسا ساز خدا را شکر رحمت شما سازین همه های بلازت خوش اومده
Ссылкам en kanal. خونستین شما نه شما شدم اما بناشم تمام بلازد و بناشوین میشم جشته سلام علیکم سلام محمد چی خوش آمده کانال بناشوین میشم لایکمون میرم کار داری؟ بله رحمت برای لایک رحمت و علیکم سلام یک لحظه در رو بناشوین شدم دانمدم لایک گذار شاید ویدیو یک کلامت رحمت بچونی فاطمه مالش رحمت تمام بالا سر شدم بچونی من سلامتی ها بچونی برای سلامت باشین سلامتی در کانال سیلکا این فاطمه سیلکا صدقه صدقه شبونده بچه این رو باید توی قواس بچه اگه جای افتسی سلام علیکم و علیکم سلام خوش اومده
زور کلاتون سخرانی باشه پمیتون زور بقاد بده نشناختم همونیست چی احمد فاطمه ها سازی خود ترسی نداره بگو شما سرکاشون آوت کنن ساعت کم اتیادون ادمین آخه میگم نمیکنن و دلی چیکو کنم شون یعنی هر روز هم خیلی افیرده میگن که سیلکای بالاتون اوت کنه نمیکنن چند بار گنی گفتم سیلکای بالاتون اختون اوت کنه با من خودم نمیتونم دلیت کده ایجه درد سرشون زنه چه خیلی میزنی یوره الو کیه؟ الو لا لا انت زكي مصلي آدمی سلامتی خوبه ساز خدا را شکر همه شما سازن خوبه نه کسی خانگی و فرزنده سازن دم فرزند داره اولا درسته همیشه زیاد کسفتون فرزند سازن میگه من خودم سازم نه که واسه فرزند ندارم ايش يرتي ايش يرتي نشوف سوال سیلکمونه خودم سازم نکی حالی ندارم ادمین خدا ساز باشین همه وقت همه روز یک کسی دیگر هم خیلی گفتم میگه من خودم سازم فرزند ندارم در دل کوهی غم دارم بسیارم بگیریم در سردی دل من بگیریم من بگیریم زور شیطان مرا چی باید این آوازی آوازی نمیکنم همینجا کسی درآمد اگه نگفته کلوچون تو دسته بدم شما را نمیدونم چی بنا دودم کلوچ دادت اومده سجا ها؟ چی گفته؟ چی گفت؟ آته؟
مرا بعد ببینش اینه وقت و خلنگی ما هیچ کراخیم پنجره رو بنا شدم شوید ما میرم باید بگر کار بریم انشالله معلش خب بای خشخش مونه با بیوین ببرم سیلکمون اینا بنا شوم ببرم شدم درمانی الله باشه سیلکمون این آخری سلات برم سیوم رسالت شد كفاية عمري بعد نهايتك فاطمة رسالة بنا شدم لايك كومنت موندم لايك دي كومنت رسالة ساعت چند شد 22:44 ساعت مده سالت شدم شوین لحظه تشکری زیاد بشوید خیر دوستان در پناه خدا باشین خداوند نگهبان خیر شمارم نگهبان باشه خداوند در پناه خدا باشین سلامت باشین به رسالت خیر پای فاطمه آقا رفتم شدم تا خیر یک لحظه رحمت فاطمه
مردم خوب چکده خوانستین ولی نه خوانستیم ولی هم جشتیم کسی من نمیشه و کامین نویسم فاطمه دیوی باش سعی کنم دستگیری کنین و بنا شوین آچه سعی کنم شما خوانستین یا های خواه رفته خستین تاجیکستان ده ساعت چه هشی؟ یک به فکرم ماده نازی 11 میشه بجنی هنر در کدام شهری کی را میگوی در کدام شهری دکانت تیوی چی گفته من نفهمیدم دکانت تیوی گفته یک چی پرس شما را مسکو ده یک چی پرسین سلام از مسکو و علیکم سلام işke işkence efirde iştirak edilse مسکو قصه خواهد کنم شما من 1000 پادپیس چیک دارم 1000 نمیدونم چند تا یکم ساوش سپام هوشید بعد افیرم بعدی چند هفته ایش خیلی دمو ساوش سپا هوشید بعد یک دو روزش سراز افیرشون هوشید منه که میفیرم کمتر دیرتر هوی داد یا بسم الله افیر نکشتین حالی هم نه هازی افیرم مالی بزوگ میکنه میره و فکر میکنه каналам ҳуи амҷо подписчикҳо метаваку 1400 намедонам чанда подписчикҳо не ман программа қати эфир накардистам эфири ютуб қатия программа қати ман наметавонам мара чанд кас ку ба программа биколи эфирим ҳуи нашидагӣ буд
من نکردم مجلت کردم که افیر یوتیوبم هوشه به همون کنم ندارم کانال بابا همون افیری و یوتیوب قطی افیر کردی همین او یک 3 روز شید هوشید جون السلام علیکم من کرده های ملی مهمان شبین بجانی هنر کرده های ملی هستید کرده های ملی بوده دیگه کانالشون بوده این کانالشون در همین دو زندگیه و نشون میتیه کم نیسته گرم ها بجان جانم سلام و علیکم سلام خوش اومده اینقدر پدپیسچی من پدپیسچی رو بگم خریدیم کنکورس دا اشتراک کردم بوریه همین چند تا کنکورس دا اشتراک کردم من پدپیسچی که جمع کردم علیکم سلام خوبه سازه شما سازه خوبه کلید دادم تون علیکم سلام بوری چندسون پرید ادمین اگر حسابشون کنم و فکرم همی یا 10,000 یا 10,000 یکون ایده کمتر برای که من بسیار رکلام اگر دیده باشه بسیار کنکورس دا اشتراک کردم بود چند تا رکلام گرفتم 1000 سومی در رکلام را کنکورس 1,500 2,000 هم خیلی بگیم کنکورس 250 سوم هم اشتراک کردم هر خیده مرحمت کنید کانال خارق که دست گیریم ادمین که پدر کمی کدم کی جا میدونم شما کانال پدر کمی کنی اگر پول را از خود نمیکدم وای نه یوران 10,000 از خود کردین و واقع بعد پیچیک جمع کنم گفتم که جای کنکورسی دویدم رفتم آموزه ادمین که بنویسی ویدیو های کن من خبر میگیرم با صاحب سفر میمانم تا ننسیب ها نکنی خیختر جمع شو شما وای کانال تون به فکر من تیزش گیرون شدگه رکلام داره نکنی خیلی دیگه اشته اکل نمیدونم چه خیلی همه کنکورس را روی میکردن گروپ ها بودم میوایده چی میگن واتساپ ده می ایجاد کنکورس میشید میگفتن کنکورس ها اشتراک میکردن کنکورس هم یک چیز روی همش جمع میشه شروع بعدی کنکورس میشه که میره من استاد
سلامت باشین. نمیمونم تا نوید نزار جان نخوا آدم خریمه چله هشتم لایک رحمت برای لایک کتن شکر ثواب میگیرید. اسلامی با ولی حتما میمونم تا صبح بیشتر. علیکم سلام. خیلی نمیدونم از ساعتم هم جمع نشد بفکرم با ساعت هم میخرم چون نمیدونم اگه میگن یه ساله باید بود کنی که اما ساعت تا بود نکنی چی موندگی ساعت هم میروه. سپاریدم خودم میرم نمکو شدم دیگه کانال داشتین نه علمی درد چند ساعت دارین؟ من 1000 ساعتم همین روز 1000 شده. چی ده کانالتون فروختین؟ من نفهمیدم که شما کانالتون فروختگی او قا مهنت کردین هوی کردین شا مثال چند قرص خود کردی با فروختش ها که میگیرن همه منیجه نگه در اینستاگرام همه خیلی پیش چیکاش بسیار شگگی حجر جانم من میشم براری کار شما با افیر کنه میبیم مایل باری تو در جان اکر جان میشه در جان میشه شما دم خب رحمانی خوزمی بده اونگی بد فیزیک و خیلی چه میکنی بجان همه خیلی خودمون دیو نکنیم چی برای تو با خودمون دیو نبگیریم اکم کریم شکل سخته کجا شدی با اینستاگرام دام پد پیچ کورس رای با اینستاگرام دا تست کنکورس میگذرونه سپانسر جمع کرده منیجه دیونگی رو بیاید دیگه حالا میده گب میزنی حالا میده گب میزنی باره خوراوی نو گفتی رفته استم کنم جدی میگن اینستاگرام دانه که آدم بسیار تیز جمع میشه دخترم من الش خوش آمدی با بیه خدا نگهبانتان باشه
رنگی با تو میزنم تو نگه 15 متر چی با میگه نگهبان باشه رحمت شمارم خدا نگهبان باشه کسبی ماشین ها رو بوده میگه آخه در کار بود برای هم فروختم چند سو فروخته کانال تو نه بیچقه مهنت کردی و خیلی تو دیگه با ای سر کانال ها باید کردیستی خیلی میشم نبود بیتو دبود دل در اومدی مرو نبودید شکران چو کدی هنر کنگوز بوری پای شکران آمد پای شکران آمد نمیجه هنرش دو میگه عالمی در گفتیست بچه سعید اکرم شما در آسری نشده لیون ساعت چنده میشه آسری تاجیکستان ده میشه یا کی سده چنده هوا میسیل که چیه کار کدیسه منه کسا بیاین کنی ماشینه هار بوده کنکورس رفته سازی همون کانالش موده چه خیلی کنکورسه شوه میشم حاضر ساعت 1:08 فهم ماده 11:08 مکاسب بده همه کسب بده کنی کمتر خراب شه بگو خودمای فربی بجنی شما شده
دهان سس 30,000 روبل خمیش اساس فروختشه. شکرانه شدم شما همشه میگم. زاکریپیت نمیتونم چه خیلی زاکریپیت میکنم. بعد گفتن که افیری همی خیلی یوتیوب خیلی زاکریپیت کردن نمیشه و نمیدونم چند کس هم خیلی گفتن افیرو دا بسیار دموش گفتن که زاکریپیت که ای کدومی که افیر یوتیوب باش خوی بود و یا گفتن نمیشه و خیلی افیر یوتیوب زاکریپیت کردن نمیدونم خیلی ولی او قخش رو یاد گرفتگی نیستم هم افیره همشه الان کشت پیش شما باید میگه کجای دوشنبه هستی دوشنبه پاورات ایرپورت خونه او چم شون یا وانده خونه خسرخ شدم من همونجا دوشنبه ده اللهم رحمت او چه سید اکرم شما ای کجای به فکر مای خوجنده نه شما یا که شما مای دوشنبه گفتن نیفت گفت چه خودم چی باید تو کس نشون میده نمیدونم دامه چی باید تو کس نشون میده دامه 6 کس نشون دادیسته نه تشکر حالا می در سیلکه کانال تونیم بوریا میگه کانال تا نیفت مای گفتن های چی نفتیسته ساعت ما ده 3 و 10 شما ده چنده روزی 23 و 9 شما ده 7 هم نشون دادیسته نمیدونم ای حالا می در فخری بد کجی مای گلاب بدم بازی دوشنبه ده شلغر کدکیم فهمم من ده 6 تا دمه هم 6 تا نشون دادیسته ساعت 3 و 10 یا دکیچه باشن ساعت یا 3 باشه سعید اکرم و من ایواسه اکو 6 نیش با فکرم میدروین میپرن یکم تایش باوی میکنم هم خیلی نشون دادن میگیره ده تولدون چنده Krasnodar mapa فهمم Krasnodar میگه 94 شما کانال ندارین просто подписчики ما فکرم Krasnodar شما رو میگه
این من 94 باریا دور بگره پیشم. هر دو تنصیف دینه. شبین کمین مونه میشم تون شکرانده بشین که دخترکو بچکو ای همیشه شموده شکران 1000 شیده پد پیس چیکار یه روز دیدیم 1000 کم بود دستگیری کنه دا با کودک دارین؟ ها کودک دارم یک تا دختر چه دارم خیلی پیشکه کنشانتی اینه پیشک چه خطی دخترم هر داشت یک کودکی ما چوتا کمیره و صورت خیلی و قناغز نمیبینه اینه خطی پیشکش هر داشت بعد ممکن نیست میگن که روی کودک نشون دادن در فیره اینه در اچوخی دختر مای کشکه یا بسم الله صدای درخشان خانه سید سلام سلام و علیکم سلام ها محکم میکنه فیده برای همون روشن نشون دادم هم گودک ما چه خلاصه که صورت گرفتن خیلی چیزا ناز نمیده ها خو خستگی نمجه قد دخترم شته میشه که چشم میکنه نخیر چوکده شکران مرا میگویی چی نمیخونه داشتی چی هم لایک سلام علیکم اپا جان و علیکم سلام خوش آمده نازم جان دادا جان سازه سلامتی خوبه ساعت چنده اپا ساعت 23:15 مده هازی یعنی اپا خانه میبره شش نیلونده موقع چیره خریدم سنه الحمدلله سازه دختر چطور اومدگی به فکر پیشک میداره دخترم اومدگی هم جوازی هردش خطی پیشک شدیم پیشک بدور بود ناو نشون دادم شما بعدی وای اومده به فکرم
با ساعت 7:16 شما در کجای ساعت 7:16 این هفتی بگه و هفتی روز شما در ساعت نازیم جان مکس ساز باشه های جهان ما کلوش دارن شما دم دادم اینا کلوش بچه هازینا نشون میدیم پیش برم اینه کشکه اینا چشماش متاسفانه هویه همین روزی در راست چشماش پشتکی خواب چشماش خماره کدیسته بود روی کودک نه یکی بای فیرم اختر میکرد هفتی سهری شما در کجای کدام شهر در این هفتی سهریه خونه دونم خونه است بکنی همه ببرم اکای پیشیو در جای خودم بشیم تلفن رو در زریع کنم ما کجاشید کمی تری رو گم کردم سخالینکو با ایده که جای همی سنوی همی رسیه دایی بود دیو بشه دیگه شهرهی یا کمی رسیه در اگون شهری دیگه شوشه خوب خوش سرفه جان ها نه بدار رو بازی کلیسته دوز یک با پیش رفتم چشمشو هم خالی کلیسته اتفاق دیگه کبسانم پیش Siedziałam nawet kadłachty. Borya شما da mi Moskva'ya da gidiyorsun da Tacikistan'a da gidiyorsun. در مسور چی بخل بگی در مسور
ها بزوكوس باند جوها ما قطورك شد كو لازم جنب فكرم ها ما شبت كده مسكوي Россия Талалакуш این بیروز به فکرم یه خوب رفت خیستک اومد بود توبه نجیم دیوانه دل خوش بچه بجن در دستم قبیدگی بود خیلی زمینش منو میقکو دستی خیلی خوش بود بیرون چی در دوری باری و خالی نگو چی با باری
باریا مرده یا زن نمیدونم. گوین خودش جواب دیه شو خون. حیات همین است. حیات همین پستی و بلندی ها مشقتی میگذره. دنیا هم خیلی زندگی را پیش بردن هم خیلی از اون مشقتی. Я бачу, дарася так буренька. Вчора. Привет, уже тут. Подержите. Привет, спасибо. Сейчас я кулачном вам. Но язык ваш не понимаю. Понятно. Привет. Силкато на мене зарафшон додар. Язык не понимаю, бару. چه صدق خیلی همینجا شده نمیفهم میگه نمیدونم ایستاده بیچاره چی گپ شده بیجا گفته رود سفید ماما خوک ماما میگه خوک ندیده رود کدی پوریه چیکار میگه برای ماما بخ خوک میگه الک دگانه چی پرسم محل پرس شکران جان شدم پنجان منم با چینجیلا قشنگ تو لذیذ کنم بس شکران شکران کوپرس چی گفتنی بدیم خوش اومدی شکران همی اول فری هم میره با فکرم کار باروش بود میکنه بای هم میدره یا همی چه خب میسته چند چی با نمیدونم ایمرم کو شکران قریب 4-5 بار همه خیلی شید 1000 شده 1000 فرو اومد نمیخی هم خیلی اوخی نمیدونم برای چی چینجیلا چی پوشه همون زنگولاش به فکرم نگه
میگن که ابونا شوی قدی زنگولش میگن چی میگن ایوا که نه داره گودکش پای داره گودکیتون جینجیلاق پسی میکنه جینجیلاق پسی میگن که گودک ده جینجیلاق بیاره رای بزن زنگولا میگنه او انمو زنگولا جینجیلاق رحمت داره نوزی دوست میکنه شکرم ای کرومانه مخیبه سلام همه کسی فنجا از خودم و علیکم سلام رحمت برای لک عدالتی علیکم سلام ای برین خوک شما یه خوک کده بدور شدن چی بلا برین خوک نمیگه ما حوزی خوب نمیکنم حوزی شوهر ما کار میویم خوراک تیار کدم ایتیمو سوسنا یعنی ما و سری میشه و سری میخریم بعد خوب کجا خولی شما خوب ندارین خوب داریم که ما را بگویم من خوب دارم اونه که شوهر مجدد کردیستم خوزی بیایه با آسری میشه اینه مودا حوزی نیو یکم 100 بعد خیلی کسا در پناه خدا باشه شبای خوش سراج نداره این ابونا شوید مایل شما نیش مدام شبای خوش با بیاین پنجه هنر لایکم لایکمونه موجه آسری کنیم قریب هم دو چیزه ها مدال نشده ساعت چنده یا بینم مدال ساعت 23:35 بعدم این ساعتوی دیده بگم دیده قریبی قمیک زره خواه میکنیم خواه میرم اما جورا جمپ هم میکنم خونه با سری بر وقت میخیزم نوشیم که صدف خزم مدار سوز به خدا حالی ما خوب نکردیم شما کسیر خوب میره شما جای خوب رفته سیر کردیم به فکرم نه که عدالت یا نه بس هر تفیر میکنه آه هم سر میخیزم با همارا درس کار روی میکنم دیگه خونم برای خیلی بود افیر میکنم کار باری خونم خیلی قطعی روز شوشته گذشته سخه
اینا مرا ببینید. کی موندی ویدیو نوتا پوریا صدای طرفشون گونیکا چوکت جو برام انتفاقه خیلی وای بیزو کنمش مو گپ زدن گیره وای ما چوی وای را تیار کردن گیرم شوهرم اومده سه نویسته که تیار کنم چیزوری نوز میرسم بعدی چند خونه ده شما همه کسا گپ زدن گیری بیزوگ میکنم خیلی
همه خوراوی رفت چی مردم هیچ که نموند. افیره بکشم اگه و بیسته تو سارا رفتم بگیره خورو نمیدونم خبرت میگیرم و زیر کارم و از بینه شب میام بخود نه نکشم شه خیلی بیستش موقع بزنی اگه خو نکن ای که جو خو نمیتونم خو میریم خو نیوز ما کمتر بکردم کرپورم میکنم بخو پس دومشون روی استول توزه میکنم ایسوسونه من شبای خوش شما دم شبای خوش همتون در خوابای رحمانی خیلی تو پگره سر یک شبای که افیر میکنم بو بازی هم خیلی زود کدام اینم کارم بود کدام میام بعد افیر